خب بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردای عزیز، امروز ما شما آخرین درس از چی رو میخوانیم؟ از ویندوز 10 میخوانیم. ما میایم در این قسمت آمدم در بالای پروگرام ها. امروز طریق چی رو میخوانیم؟ ما شما طریق ویندوز کردن رو میخوانیم. من اینجا یک خورد پروگرام دارم. چیکار میکنم؟ آمده ارد صفحه دسکتاپ پیست میکنم. زمانی که من همین پروگرام رو باز کردم، آمدم بالای سر ازی کلیک کردم. سعی کنین که پروگرام برای ما باز میشد. زمانی که این پروگرام برای ما باز شد، شما هم میتونین که اول از طریق از این پروگرام چیکار کنین؟ پرکتیکال درس خود را شروع کنین و درس های خود را اول طبق از این پروگرام پیش ببرین. باز میتونین که کامپیوترهای خود را هم چیکار کنین؟ ویندوز کنین. سعی کنین در نخست گفته که ترن آن، گفته در نخست شما چیکار کنین؟ ترن آن کنین. یعنی شما که یک سی دی را شما میگیرین در داخل سی دی روم کامپیوتر خود انزرت میکنین. زمانی که انزرت کردین پس او را چیکار میکنین؟ کلوز میکنین. زمانی که رو کلوز کردین باز چیکار میکنین؟ کامپیوتر خود را، یعنی امو پاور آپشن یا پاور بٹن برش هر چی که گفتین او را شما میفشارید. زمانی که او را شما فشار دادین یعنی کامپیوتر شما ترن آن میشه. حالا از این برنامه هم شما سعی کنین ما شما چیکار میکنیم؟ کامپیوتر خود را ترن آن کردیم. زمانی که کامپیوتر خود را ما ترن آن کردیم سعی کنین که F2 گفته سیتاپ بایوس، یعنی F2 ده سیتاپ بایوس ما برای ما شما را که سیتاپ بایوس ما شما چیکار میتونیم که کنیم؟ از سیتاپ بایوس ما شما میتونیم که مثلا سی دی روم را چیکار کنی؟ از اونجا مثلا تو تنظیم کنی که در سطر قرار بدی، مثلا یا یو اس بی یا همون فلش خود را تو چیکار کنی؟ در سطر قرار بدی. حالا پس بهتر است که F12 F11 F9 و F10 و تا حد امکان امی F8 هم در اکثر کامپیوترها کسته کار میکنه. پس شما اگر نتونستین اول F12 رو بزنین، F11 F10 و F9. باز اگر نتونستین از 8 و 7 و 6 و 5 اترام کار بگیرین. و این کامپیوترهایی که جدیداً در این روزها در بازار عرضه شده اینا کسته بسیار مثلا طریق ویندوز فرق کنه. مثلا امو بوت مینوش کسته مثلا F12 نیست، مثلا چی است؟ تب و مثلا F12 است. پس بهتر است که شما فعلا از چی؟ از F12 استفاده کنین. زمانی که کمی کامپیوتر خود را پاور بٹن چی فشار دادین، کمی کامپیوتر روشن شد، F12 را 2-3 بار کلیک کنین. سعی کنین که اینجا گفته که بوت مینو، گفته select a file boot device، گفته که یک دونه فایل نظامی رو انتخاب کنین که شما میخواین که بوت کنین. ما گفتم هارد دیسک. ماس هارد دیسک چیکار منم؟ ماس هارد دیسک کامپیوتر خود را چی ویندوز نمیکنم. ما سی دی بخاطر ما سی دی چیکار کردم؟ ما سی دی کامپیوتر خود انداختم. حالا سعی کنین که ما چیکار کنم؟ ما در هارد دیسک چیکار ندارم، ما فقط بالای سی دی روم آماده انتر کلیک کنم. زمانی که انتر کلیک کردین متوجه باشین که گفته press any key to boot from CD or DVD. ما برای شما در روزهای اول گفته بودم که CD چند MB میه و DVD چند MB میه. سعی کنین که نظامی 4 نقطه از پیشم تیر نشونه. این نقطه چیکار میکنه؟ در حال پروسس است، یعنی جریان داره. شما از پیشم این 4 نقطه تیر نشونه فوراً پرس انیکی، یعنی شما یک دونه اسپیس رو میزنید. زمانی که اسپیس رو زدین ویندوز is loading files، یعنی ویندوز در حال بالا آمدن یا لود شدن است. شما منتظر باشین تا ویندوز شما چیکار شونه؟ لود شود. اما این که من شما رو امروز تدریس میکنم یک برنامه است دیگه، یه بسیار زود ویندوز لود میشه. اما در ویندوز واقعی که شما میخواین کامپیوتر ویندوز کنین و کم طول میکشه دیگه. سسته شما باید منتظر باشین که تا ویندوز لود شه و استارتینگ ویندوز باید. و زمانی که استارتینگ ویندوز آمد شما با این یک صفحه مواجه میشین که اینجا سعی کنین که با این صفحه چیکار کنین. شما از این قسمت ویندوز 7 ویندوز 7 8 8 1 10 هیچ فرق نمیکنه. و در این روزها ویندوز 11 هم بور شده
که شما میتونین که مثلا ویندوز 11 را هم خریداری کنین، میتونین در کامپیوتر خود نصب کنین. خب حالا سعی کنین که اینجا در نخست گفته که language to install. امون لنگویج را که تو میخوای کدام هسته؟ دری افغانستان هسته یا پشتو افغانستان هسته؟ کدام مایش هسته؟ ما گفتم نه، ما انگلیش را قبول منم، ام انگلیش باشه و ام یو اس باشه. در اطراح شما زیاد کار نگیرین، فقط اینجا نیکس را کلیک کنین. زمانی که نیکس را کلیک کردین آیا چی گفته؟ گفته اینستال ناو. گفته حالا ویندوز خود چیکار کو؟ اینستال کو. تو بگو خب ما اینستال ناو، ما کامپیوتر خود رو میخوایم ویندوز کنم و ویندوز رو میخوایم بالای کامپیوتر خود یعنی چیکار کنم؟ او را اینستال کنم. ست اپ استارتینگ. سعی کنین که ست اپ در حال شروع شدن است. شما منتظر باشین. سعی کنین که اینستال ویندوز. گفته select the operating system you want to install. گفته یکی از operating سیستم را شما انتخاب کنین که او رو تو کامپیوتر خود اینستال کنین. ما گفتم سعی کنین ویندوز 7 Ultimate 32 بیت داریم، ویندوز 7 Ultimate 64 بیت داریم. حالا شما با خاطر از این کار یک بار بیاین، من شما رو گفته بودم که بیاین اینجا نوشته کنین که چه کنترل. کنترل زمانی که کنترل نوشته کردین اینجا برای شما کنترل پنل باز میشه. زمانی که کنترل پنل باز شد شما بیاین یک بار در کجا؟ در بالای سیستم. در بالای سیستم کلیک کنین. سعی کنین، ما گفتم که 64 بیت اپراتینگ سیستم. گفتم که کامپیوترهای شما اگر قوی باشه شما چی را انتخاب کنین؟ یعنی 64 بیت از اپراتینگ سیستم را انتخاب کنین. اگر ضعیف باشه شما چیکار میکنین؟ یعنی میتونین که از کدام؟ یعنی از سیستم 32 بیتش استفاده کنین. ما گفتم همین کامپیوتر من معمولی است، من از همین 32 بیت یا 64 بیت استفاده کنم. من خود جانم زیاد از 64 بیت استفاده کنم و برای شما توصیه میکنم که از همین 64 بیت شما هم استفاده کنین. و اینجا نیکس را من پرس کردم. زمانی که نیکس را من پرس کردم گفته پلیز، گفته read the license frame. خب گفته این لایسنس رو گفته شما چیکار کنین؟ بخونین. اگر شما وقت داشتین انگلیسیشم خوب بود میتونین که شما این لایسنس را چیکار کنین؟ بخونین. اگر نخوندین هم کدام گپی نیست، فقط میتونین که accept the license. فقط اگر این accept اگر انچک باشه یعنی next فعال نیست متوجه باشین، پس ما گفتم I accept یعنی ما اینمی لایسنس رو ما خواندم، پس فهمیدم که گپ کجا بوده. accept the license و گفتم که next. زمانی که گفتم next، تو میخوایم ویندوزی که قبلی در کامپیوتر شما هسته امیر آپگرید کنیم مثلا یا نه. ما گفتم کاستوم اینستال. حالا شما سعی کنین که ما میخوایم که کاستوم اینستال کنم. سعی کنین که دیسک یک داریم، ما شما دیسک دو داریم، 20 جی بی 20 جی بی. ما و شما هر دو لوکل هستن. ما و شما از کجا بفهمیم که کامپیوتر ما کدام درایو سی می باشه؟ اینجا بیاین شما سعی کنین ما از کجا بفهمم؟ اگر همین 35 جی بی نباشه، اگر این 20 جی بی باشه و این 20 جی بی باشه و این 20 جی بی باشه، ما شما از کجا تشخیص کنیم؟ خب نمیفهمیم. ما اگر 20 جی بی واجه که ما درایو سی رو دیلیت کنم، ما درایو ای رو دیلیت کنم، تمام اطلاعاتی که ما داخل ای دارم اونا چیکار شوه؟ پاک شوه. نه، به خاطر از این کار ما میایم بالای سر ازمی میگیم که 20%. سعی کنین 20 جی بی. گفت 15 جی بی لوکال شده. ما گفتم که چی؟ حالا شما بیاین یک بار بالای سر زمین کلیک کنین، این رو بگین فرمت و بالای سر ای بیاین یک بار این رو بگین انچک، بالای سر این بیاین بگین فرمت. سعی کنین که فرمت میشه. پس بهتر است که ما کدام یک ای را باید انتخاب کنیم. ما گفتم انمی 20 جی بی را ما میخوایم که لوکال یک را ما میخوایم که چیکار کنم؟ دیلیت کنم. شما هیچ موقع دیلیت نکنین، فقط شما فرمت کنین. ما گفتم فرمت.
زمانی که گفتیم فرمت ما میخوایم لازمی 20 جی بی ویندوز اینستال کنم، اما در این 20 جی بی که 15 جی بی دیگه فری داره یک است مربوط درایو دی و درایو اف و ای ما میشه. ما دیگه گفتم که نه من اینستال نمیکنم. اگر خواستین نیوز اینجا مثلا میتونید شما پارتیشن کنین و ما گفتم که نکس. زمانی که نکس رو ما فشار دادم کپینگ ویندوز فایل چی شده کامپیوتر ما سعی کنین expanding ویندوز فایل، یعنی ویندوز شما در حال اکسپاند شدن است. این 100% تکمیل شد، یعنی کمپلیت شد. نه این برنامه است. ما باز برای شما توصیه میکنم که در برنامه بسیار زود کامپیوتر شما چیکار میشه؟ ویندوز میشه. اما اگر شما بخواید سی دی بندازین در کامپیوتر خود، باز او کسته یک کمک وقت را در بر میگیره. شما منتظر باشین تا که چیکار شوه؟ اینستال شوه. خب سعی کنین your computer will restart in 10 seconds. سعی کنین دیگه از اون به بعد دیگه کامپیوتر شما چیکار میشه؟ خودش دیگه بالا میاد. استارتینگ ویندوز دیگه فقط شما چیکار میکنین؟ فقط یک بک‌گراند سلکشن دارین. فقط یک بک‌گراند سلکشن مونده که گوشه دیگه مربوط خودش ما میشه. setup is starting service. سعی کنین چقدر installing ویندوز شد، collect information شد، installing ویندوز میشه دمصد. شما کمی منتظر بمانین. گفته setup will continue after restarting your computer. چندین بار کامپیوتر شما چیکار میشه؟ خاموش روشن میشه شاگردای عزیز. و شما نگران از این نباشین که کامپیوتر شما خاموش روشن شد شما سی دی رو بکشین از داخل زو بگین که کامپیوتر همی بود دیگه که خراب شد یا سی دی خراب است چه قسم. نه. setup is checking video performance. در حال چک کردن است. شما سعی کنین که این قسمت گفته که یعنی کامپیوتر شما بالا آمد ویندوز شد، ویندوز 7 التیمیت است. گفته تایپ یوزرنیم فور اگزامپل جان. گفته که به طور مثال یک یوزرنیم شما در کامپیوتر خود چیکار کنین؟ تایپ کنین. ما الان در کامپیوتر خود مثلا یک یوزرنیم تایپ میکنیم به اسم امان الله بلخی. ما امی کامپیوتر از خودم یوزرنیمش به اسم چیست؟ به اسم امان الله بلخی است و ما میخوایم که امی ویندوز را ما به اسم امان الله بلخی چیکار کنم؟ یوزرنیمش نوشته کنم. و نکس. زمانی که گفته نکس سعی کنید گفته set a password for your account. گفته برای اکانت خود تو یک پسورد انتخاب کن. ما گفتم خوب است من نوشته کردم که پسورد دادم. گفته که retype your password. ما گفتم که با گفته type a password hide. ما اینجا نوشته کردم که www. نوشته کردم Oxford Higher Educational Center نوشته کردم .com و ایره چکار کردم از اینجا next کردم. زمانی که گفتم next سعی کنین که protect کی میخوای از ما شما. اگر ما شما protect کی داشتیم خب، اگر نداشتیم فقط میایم چیکار میکنیم؟ بالای next کلیک میکنیم و اینجا گفته use recommended setting. مثلا ما گفتم نه ask me later. همین گپا را از ما تو بعداً بپرس. و ایرم گفتم که next Windows is finalizing your setting. یعنی ویندوز در حال finalizing است، یعنی از تنظیمات ما شما. حالا کامپیوتر ما شما چیکار شد؟ کامپیوتر شما از ما شما ویندوز شد، یعنی starting ویندوز. یعنی کامپیوتر ما شما ویندوز شد. ما شما میتونیم که کامپیوتر رو چیکار کنیم؟ استفاده کنیم و هر چیزی که ما شما خواستیم که در کامپیوتر خود نصب کنیم ما شما میتونیم که نصب کنیم. حالا بیاین در بالای اینجا کلیک کنین، سعی کنین که هر چی که شما خواستین. حالا ما شما چیکار کنیم؟ ما شما کالکولاتور رو باز کنیم. حالا میتونیم باز کنیم؟ نه، به خاطر که این چیست؟ یک آموزش بود. خدا کنه که شاگردای عزیز یک چیزی یاد گرفته باشین. الله یار و نگهدارش.